با سلام خدمت بینندگان عزیز. با یک ویدیو جدید دیگه در خدمت شما دوستان هستیم. امیدوارم که حالتون خوب باشه و هیچ مشکلی نداشته باشید. لطفا با لایک و کامنت از خانواده ما حمایت کنید. جونم کارتشه. برات مامانی کارت بیا. برات کارت بیا. برش. سنه بابا. افلی. به یسی الناس. یسی امیر. برو وجود بوزی کن. دوستان امروز هم روز جمعه تعطیلی رسمی کشور ما ایران هست و من هم امروز به شهر نرفتم، اما فردا یعنی شنبه صبح زود باید به شهر بروم تا به دادگاه مراجعه کنم و برای برگشت به شغل سابقم و تأسیس یک دفتر وکالت و مشاور خانواده با قاضی صحبت کنم و تا چند روز دیگر به من مهلت بدن تا بتونم پول مورد نیاز رو پرداخت کنم تا بتونم به شغل سابقم برگردم. مهناز خانم هم زحمت کشیدن برای ما نهار درست کردن و ما نهار خوردیم و الان ساعت نزدیک 2 بعد از ظهر هستش و امروز هم هوا آفتابیه، یک هوای بسیار خوب و پاییزی. Gdje ti tamo ljuskom ovo? Stočertiš. A boš mu šunet. Ica no maknezišti. Boš mu šunet. Neće kartal bira Emir. Bira brat Elnas. Ne işe biriş. Necesito. Deixa assim, Emir. İşte chicken o. Hanım. Şu tala. Vejde putar. Vejde putar. امیر چیه بابا؟ عروسیت دوست داری؟ ها؟ Wow, que tita me ljus con vio.
Elans. Kaç saattir tabirim ha? Tabirim et. هات بخيرون تاس تشيش ماسي منو بخيرون امیر عروسی تا عرض بیو عروسی تا پوی سرت بیا متى الناس بشي بوزيك نيني تورو بیا اورو بابا اورو نه هنه بیا خب الناس تهنه برده الناس تهنه برده امیر خشیه تو برای خرسه برده من خرسه برای الناس خب امیر بیا بشه برا هنه بیا و چینه برا خرسه بیا خرسه دم آشپز خونه بیارش بابا چیه؟ بیارش بابا بیارش ببوسش کن نه ایره بشی بوسش کن نازش کن نازی سیمو کن بوسش کن امیر باید الناز بشی امیر فیلمی که چند روز پیش من داخل کانال قرار داده بودم مربوط به دوربین‌های مداربسته‌ای بود که از شخصی که آقا علی رو به قتل رسونده بود ضبط کرده بود. من اونو داخل ویدیو قبلی گذاشتم، اما چیزی که اینجا برای ما سواله اینه که چه کسی قاتل آقا علی هستش و در این زمینه قانون و دادگاه تصمیم میگیره. الاز بین الاز روند اینجور پرونده ها خیلی طول میکشه، ماها و شاید هم سالها طول بکشه تا همه چیز در این پرونده ها ثابت بشه
و من قصد دارم در ادامه همین ویدیو راجع به قوانین و کارهایی که در این مدت انجام میشه با شما دوستان صحبت کنم. جونو ها برنگورو برو کارت باب کارت به تابرن برو کارت باب بدو کارت به تابرن برن کورو نواز جان بگو کورو طعم الإعلان شو ناكلي؟ ميلة شو ناكلي؟ نجي خو امیر تمرین میلیت شو نکن برو سفت راست کو برا برا میلی امیرون راست کتابه اگوشی خوشگلیه جنو بس اعلان کن دیدن نبینیم گوشی هیچیه سکن هیچیه چیه ایش ها برا عروسه چی باشه کتی تو نکنی برای تا اسمت بلند در بوزه کنی مثلا هوا سرده و بین داخل گوره پری امیر تو سلیک امیر چطور بابا جون چی؟ نه بگو بابا جونو جون جون بابا فامیل اعلان زبان بریم فامیل دیدن باید بر کارت بتانه کارت بینی او رو توی چرخت بر کارت توی چرخت بیا او رو بر او رو بیارش بابا او رو پشت پای دیوار دیریش ها کارت بیا بشی باشو بازی کن برو بشین برو رو بشی باشو بازی کن بابا برو رو بشین باشو بازی کن مجرد تسقط على بقى ما تزوم راسك برو امیر کارتی باسی بابا میشه باسیمو بیارش آفرین مجرد بقى دست نبا مجرد بقى امیر بگو بابا سلام کن نه اذا قبل سبوس فهم شو بيب قطعي تكريم
نحوه اومد. برو. الناز میخواد بره بیرون با دوستاش بازی کنه و مهناز خانم هم زحمت چشیدن اونو آماده کردن. الان هوا کمی گرم هستش و میتونن بیرون بازی کنن تا قبل از اینکه هوا سرد بشه به خونه برمیگرده. الناز اینجا دوستای زیادی پیدا کرده و بیشتر اوقات میره و باشون بازی میکنه. خب دوستان عزیز، من به داخل روستا آمدم تا با شخصی که ماشین رو از اون خریداری کردم چه مغازشون اینجا هستش باهاشون صحبت کنم، چون چند روز دیگه باید اولین قسط ماشین رو پرداخت کنم، ولی متاسفانه مغازشون امروز بستن و چند بارم با تلفنشون تماس گرفتم اما جواب ندادن. چون امروز تعطیل بود و فکر کنم به همین خاطر مغازشون رو باز نکردن. الان که تا اینجا اومدم با اتفاق شما دوستان داخل روستا کمی چرخ میزنیم و منم میتونم با شما دوستان راحت تر حرف بزنم. متاسفانه چند روز پیش هم یک خانم بر اثر یک اتفاق ناگوار دوباره فوت کردن و مرجشون مشابه مرج نجم خانم بودن، چون به گفته مردم محلی این خانم هم بر اثر سوختگی خیلی زیاد فوت کردن و حدوداً 95% بدنشون سوخته بود و به همین خاطر فوت کردن. امروز هم مراسم همین خانمی هستش فوت کردن و به همین خاطر جاده خیلی شلوغ هستش و مردم برای عرض تسلیت به خونه پدر این خانم میرن. خب دوستان، در خصوص خانواده آقا علی، حالا شاید برای خیلی از شماها سوال باشه که چرا قاتل رو دستگیر نمی کنن و اونو اعدام نمی کنن. طبق فیلمی که چند روزی منتشر شده و مربوط به دوربین های مدار بسته همون جای هستش آقا علی رو با شلیک اسلحه کشتن، چند نفری رو دستگیر کردن، اما فعلا مشخص نیست که قاتل چه کسی هستش و شاید هم مشخص کرده باشن و به ما اطلاعی نداده باشن، چون این اسرار محرمانه هستش و قانون خودش در این باره تصمیمی میگیره و هر چیزی لازم باشه خودشون انجام میدن. در اغلب این موارد مثلا خانواده‌ای که عزیزشون رو از دست دادن
شاید بیان و رضایت بدن تا اون قاتل آزاد بشه، اما در بیشتر مواقع هم این چنین نیست و رضایت نمیدن و طبق قانون بعد از چند سال اون قاتل رو اعدام میکنن. حالا شاید اعدام در کشورهای مختلف خیلی متفاوت باشه. مثلا در بعضی کشورها مثلا گردن آنها رو قطع میکنن و یا در بعضی کشورها اونا رو سنگسار میکنن و یا به هر دلیل دیگه اونا رو به هر روش دیگه اونا رو اعدام میکنن. اما در کشور ما اونا رو به دار آویزون میکنن، با استفاده از یک طناب اونها رو آویزون میکنن تا جونشون رو از دست بدن. حالا در خصوص شخصی که آقا علی رو به قتل رسونده، باید ببینیم خانواده آقا علی چه نظری دارن. آیا اونا درخواست قصاص و اعدام رو دارن یا درخواست چیز دیگه‌ای که من به عقیده خودم خانواده آقا علی درخواست اعدام دارن و فکر نکنن که بخوان از خون عزیزشون بگذرن و حتما پیگیر این پرونده هستن تا قاتل رو به سزای اعمالش برسونن. اما این پرونده ها حدوداً خیلی طول میکشه و حتی من پرونده دیدم که حدوداً 4 و 5 سال طول کشید تا به اجرا در اومد و این پرونده ها زمان خیلی زیادی میبره تا بخواد حکم اجرا بشه. حالا من امیدوارم که در روستاها، در شهرها و مخصوصا در کشورها همیشه صلح و برابری برقرار باشه و هیچ کسی در این درگیری ها فوت نشه و یا کسی اعدام نشه. دوستان اگر توجه کرده باشید، در این روستا حدوداً چند محل برای به خاک سپردن کسانی که فوت میشه وجود داره. مثلا داخل این روستایی که من زندگی میکنم حدوداً 4 و شاید هم بیشتر، من 4 قبرستون دیدم که هر قبرستون متعلق به یک طایفه هستش و مثلا هر طایفه‌ای یک مکان مشخصی دارن تا اونجا جنازه هاشون رو به خاک بسپارن و این گونه نیست که همه رو در کنار هم قرار بدن و هر کسی در یک جای مختلف از این روستا جنازه هاشون رو به خاک میسپارن. همینجوری هم که میبینید امسال خبری از کشاورزی نیست و کسی نمیبینم که بیاد بخواد گندم یا جو بکاره، چون هر سال این موقع از سال در این فصل می اومدن و زمین ها رو با استفاده از تراکتور شخم می زدن و جو و گندم می کاشتن. ولی متاسفانه به خاطر اینکه چند وقتی است که بارندگی نداشتیم، کشاورزان به اصطلاح ناامید شدن و کسی فعلا برای کاشت و
و بذرافشانی به اینجا نیومده. چون هر سال این موقع ما به اینجا که می اومدیم پوشیده از برف بود، اما الان حتی بارون هم نباریده. در خصوص دوستانی که ویدیوهای ما را تماشا میکنن و شاید برای عزیزی سوالی پیش بیاد که ذهنش رو درگیر کنه، میتونه در قسمت نظرات اون سوال رو از من بپرسه و من یا در قسمت نظرات جواب اونو میدم یا داخل ویدیو به سوال شما دوستان عزیز پاسخ میدم. خب دوستان، من همینجا باید برگردم و به خونه برم. ادامه ی ویدیو رو داخل خونه برای شما دوستان ضبط میکنم. امیر چی کنی بابا؟ چی کنی؟ ماشین بازی؟ ماشین بازی کنی؟ بابا خیلی من دادم سر تا فیلم بزنیم برای این نه. سلام. الشمع یه زمین سیاهی باید تصدیق زوید چی خیلی کنی؟ این آسوی رو خمون ها تو چی خیلی؟ تو چی خیلی؟ بازا خردیش؟ دادا رو خصوصی هم سیده بیاتونش نکن چیرکوش میشه برو کنی این صندلی چمه نصف میشیم ما با تو درد یا ما صندلی چمه نیم امیر من سوال در بلی شو برم برای یه سره بایده میتونه دومو چه دیوار میاد درستی هو
اینو چه بگی رو اینو بگی بیا اینو چه بگی بیا اینو بگی اینو بگی نه هنه بگی اینو بگی اینو بگی لا شو فقط 2 متر شه بگی اینو بگی یه دست چرا گوشی؟ انا لا اصلا بيوقع بنتي بيوقع ابني بيوقع انا اصلا بنتي امي اللي دربي سايمين كل برا عقب تا آنزو بیارد برا امیر برا عقب وقت من صارش ماما امیر بیا عقب بیا پال تا عرض امیر بیا پال تا عرض بیا عقب بیا هلاش بني بیا هلا الناس بني هلاش بني بابا هول بني دومش بيجي دومش بيجي با اینش بيجي هول بني اینش اینه بيجي هلاش بني هول بني نه فهمونه درگوش به او پال بری سرت میبو مستوقع درس بخونی تو هلاش بني بابا دومش بيجي هلاش بني دومش اینش بيجي هول بني هول بني دومش بيجي بس شيء ليك هاي بعد شو يعني كلنا استخونه چی؟ خود یعنی یه 2 کیلو هم میبود 2 کیلو سيدي شمارنا ما تسيدي شيلها اه اساس من استرجع هسش ما شفت لونكم اصليت دورهم خب دوستان عزیز به پایان ویدیوی امروز هم رسیدیم امیدوارم که از ویدیوی امروز هم لذت برده باشید. بازم میگم اگر دوستی عزیزی سوالی داشت حتما در قسمت کامنت ها و در قسمت نظرات از ما سوالش رو بپرسه و ما هم حتما جواب سوالش رو میدیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.